آمدی در خواب من، دیشب چه کاری داشتی؟ ای عجب از این طرف ها هم گذاری داشتی. راه را گم کرده بودی نیمه شب شاید عزیز، یا که شاید با دل تنگم قراری داشتی. مهربانی هم بلد بودی عجب نامهربان، بعد عمری یادت افتاده که یاری داشتی. سر به زیر انداختی و گفتی آهسته سلام، لب فرو بستی نگاه شرمساری داشتی. خواستم چیزی بگویم گریه بغضم را شکست، نه نگفتم سالها چشم انتظاری داشتی. با نوازش می کشیدی آه و می گفتی ببخش، سر به دوشم حقحق بی اختیاری داشتی. وقت رفتن بغض کردی خیره ماندی سوی من، شاید از دیوانه خود انتظاری داشتی. صبح بوی گل تمام خانه را پر کرده بود، کاش میشد باز در خوابم گذاری داشتی. سید محمد حسین بهجت تبریزی، متخلص به شهریار، شاعر نامدار ایرانی، در 11 دی ماه سال 1285 در خانواده‌ای اهل ادب در روستای خوشگناب بستان آباد شهر تبریز به دنیا آمد. شهریار در اوایل تحصیل پزشکی در تهران عاشق ثریا دختر عبدالله امیر طهماسبی می شود، اما در نهایت حدود 6 ماه پیش از گرفتن مدرک دکترا تحصیلش را به علت شکست روحی و عشقی ترک کرد. استاد شهریار علاقه مفرط به تمامی هنرها، به خصوص شعر، موسیقی و خوشنویسی داشت و خط نسخ و نستعلیق، به ویژه خط تحریر را خوب می نوشت. در جوانی ستار می زد، طوری که نواختن او اشک استاد ابوالحسن صبا را جاری می کرد و برای ساز خود می سرود. اولین کتاب شعر وی به کوشش ابوالقاسم شیوا، متخلص به شهریار، دوست صمیمی شهریار، در سال 1308 منتشر گردید. برخی عناوین اشعار شهریار: حیدر بابا، سحندیه، علی ای همای رحمت، علی و شب، دو مرغ بهشتی، افسانه شب. او آخرین روزهای عمرش در بیمارستان مهر تهران بستری شد و در 27 شهریور ماه سال 1367 پس از یک دور بیماری در همان بیمارستان در تهران درگذشت و بنابر وصیتش او را در مقبره شهدا در تبریز به خاک سپردند. نام و یادش گرامی باد.